علتش هم اینه، مثلا واقعا برای شما روشن بوده، یعنی شما هر دو طرف قضیه رو میتونستیم بررسی بکنید، هم وضعیت شما رو هم وضعیت ما رو تا حدودی از نظر اعتقادی که داشتیم و در نتیجه بتونیم به یک چی در برخورد با این باز مسئله ختمش واسه مطرح نیست، ولی اطلاعات از این چی جریانات مد نظر ما هست. ولی خب ممکنه ما یه مقدار استنباطاتمون یه جزئی اختلافی راجع به این قضیه داشته باشه که مسئله مهمی نیست. راجع به قضیه انحرافی؟ آره. نه استنباطی که این جریان طلبان هست یا نه ها. اون نه. این چیزی که الان مطرح کردیم که ما اطلاعاتمون کم بود و اینا. ممکنه یک جزئی استنباطات به این چیز داشته باشیم، یعنی ما در این حال که اینو قبول میکنیم که خب اطلاعاتمون زیادتر بود و اینا، ولی در این حال مسئله تشخیص جریانات انحرافی رو در سطح جنبش به مسئله اطلاعات مربوط نمی‌کنیم. یعنی جریانات انحرافی در سطح جنبش رو اساساً ما معتقدیم که از تحلیل شرایط اجتماعی و اقتصادی و سیاسی جنبش باید درآورد شد. فرضاً حالا ممکنه امروز هم این برآمد نداشته باشیم، ما باید این قدرت رو داشته باشیم که از روی این مایه تئوریک و مایه سیاسی رو داشته باشیم که از روی تحلیل شرایط اجتماعی بتونیم این پیشبینی رو بکنیم. من وجودتون میدم به خود آثار رفیق جدنی که رفیق جدنی از روی مثلا یه تحلیلی که از شرایط میکنه اصلا مشخص نمیکنه این برآمد از کجاست و انگشت نمیذاره که حالا سازمان افریقای فدایی خلق اینطوری میشه یا سازمان مجاهدین میشه یا فلان گروه دیگه میشه. به طور کلی توضیح میده که آقا جون با این تحلیل برآمده انحراف در مرحله بعد این خواهد بود. ما باید همچه قدرتی داشته باشیم. مثلا اطلاعات من قبول دارم که تأثیری داره ولی تأثیر تعیین کننده نمیتونم برش قائل بشم. یعنی این توجه داشته باشیم دیگه ما راجع به مسئله صحبت کردیم. این مورد هم همونجوری که گفتیم طبیعتا اینطوریه، یعنی ما باید بتونیم از یه جریان که تحلیلی بکنیم، یعنی چیزی که نمودی که این جریان نخوره فرود میده و خورده کنه با مسائل، ما باید این قدرت داشته باشیم که بتونیم که این تحلیل بکنیم. ما دیگه صحبت کردیم این مسئله امکانات ما رو و وضعیتی که داشتیم مطرح کردیم که حالا نمیدونم چقدر برای شما قابل قبول باشه. برای ما قابل قبول نیست. این فرصت رو برای ما میذاشت ما مشخصا بشیم این کارو بکنیم، یا اینکه نه اصلا به این مسئله چیه اعتقاد نداشتیم، یعنی که اینجوری که شما میگین ما قبول داریم، یعنی صرفا اطلاعات از یک جریان نیست که ما رو چیکار میکنه میکشه به اینکه ما یه تحلیل مشخصی بکنیم. آره این کمک میکنه، نظر ما این یعنی که من گفتم که این مسئله رو مطرح کردم در ارتباط با این بود که ما دیروز مشخصتر به این مسئله صحبت کردیم، یعنی اون مسئله مد نظر ما هست. به هر حال یعنی گفتم باید این استنباط خودم رو توضیح بدم راجع به این قضیه. من قبول میکنم که به هر حال این معلومات وجود داشته، همونطور که برای سازمان خودمون هم وجود داشته و همین که میبینید ما مثلا این تحلیلی که میبینید الان دست شما هست میبینید تو خرداد نوشته شده این، در حالی که میبینید هنوز الان 4 ماه گذشته و ما واقعا فرصت نکردیم که این تحلیل خودمون رو به شکل اعلامیه مثلا درش بیاریم. محصولات ما قبول دارم کاملا، این شکی داریم نیست و ما میتونیم درک بکنیم محصولاتی رو که شما الان باش درگیرن. و در مورد این که گفتیم که جریان یعنی شما یه سری محصولات داشتیم، این محصولات شما رو شما اجازه ندادید که این مقدار راجع به این جهت کار بکنین، که بازم ممکنه ما یه استنباط جداگانه از اینجا داشته باشیم و اینکه ما معتقدیم که اگه ما خودمون رو صرفاً به دلیل مسائل تاکتیکی محدود بکنیم عقب خواهیم ماند. در این حال که مثلا در اون 3-4 ماه اول بعد از ضربات طبیعتاً این مسئله بود که شما واقعاً سازمانتون ضربه‌های سنگینی خورده بود و خیلی براتون مشکل بود، ولی بعد از اون به هر حال ما معتقدیم که فکر کنم شما هم کردین این کارو، یعنی همونطور که گفتین مثلا راجع به گذشته کار کردین، مثلا به یه انتقاداتی برآورد رسیدین، به یه نظراتی رسیدین که اگه ما همین سازماندهیمون و مسائل سازمانی و تاکتیکیمون رو هم عرض با برخوردهای سیاسیمون، چه با سازمان خودمون چه با سازمان‌های دیگه، چه با جنبش، چه با شرایط
جامعه پیش نبریم و این پیشبرد تاکتیکی یک چیز یک جانبی خواهد بود که مسلماً ضربه‌اش هم خواهد. از این مسئله که بگذاریم، مسئله دومی که مطرح کردیم مسئله ارتباطتون با رفقای خارجی. ما نامه تذکر دادیم که ما هر امکانی واقعاً در دسترسمون باشه در اختیارتون قرار میدیم، نهایت کوششمون رو میکنیم که این ارتباط شما زودتر برقرار بشه. خب الان هم یه ارتباطی تامین کردیم، حالا یه ارتباط برقرار هست، میتونین ارتباط بگیرین احتمالاً تو هفته دیگه و ما کوشش خودمون رو میکنیم. ولی در این حال معتقدیم که اطلاعاتی که میخوان اون رفقا بدن و نظرهایی که اون رفقا دارن و غیر و اینا در این حال که مؤثره در جریان، ولی نمیتونه اقدامات تعیین کننده نیست که ما اونو تذکر داده رسید که ما دستان به خاطر اینکه یه دفعه من دو برخورد بکنم از دو موضوع مختلف اونا شروع کنم با شما مثلا یا به یه شکل دیگه با جنبش برخورد کنم ما یک برخورد دیگه بکنیم بیتر رسید این قصد ارتباط ها فقط ما که عوارضی به وجود میاره. ما از این چیز داریم که احتمالا یه ضایعه دیگر در جنبش به وجود بیاد، چه بسا که ما الان نونو بگیریم احتمال داره اصلا با رفقا یه سری توافقات نداشته باشیم، از الان حد مرز قائل بشیم تا اینکه بتونیم درسته رو بعداً که مسئول توافق داریم که مسئله تعیین کننده نیست. خب اگه این بیشترین توافق داریم پس فرقی نیست، منم دیگه حرفی ندارم. برای مؤثر یه ارگان از سازمان شما و حتما هم باید از سریعتر شما باهاش تماس بگیرید، در این شکی نیست. و گفتم من دیروزم به این رسید پیشنهاد کردم که اگر بازم غیر از این ارتباطی که ما گذاشتیم اگر مثلا به طور فوری‌تری میخوایم اسنادی مدارکی چیزی رو به دست اون رفقا برسونیم، بازم ما حاضریم که این کار رو براتون بکنیم تا وقتی که شما ارتباطتون به شکل ارگانیکی برقرار بشه. این از نظر ارتباط با خارج. مسئله سومی که مطرح کرده بودیم مسئله امکانات بود، درسته؟ که من اینم تذکر دادم که خب خودمون هم با این محصولات درگیریم، خودمون هم این مسائل برامون مطرحه و کاملا میتونیم محصولات شما رو درک بکنیم و به دلیل همین محصولات هم پیشنهاد میکنیم که به هر حال ارتباطات نزدیکتری با هم داشته باشیم، بتونیم به هم کمک بکنیم. در این مورد ما اگه امکانی داریم در اختیار شما قرار بدیم محصولات شما رفت بشه، در مورد دیگه شما امکانی داریم در اختیار ما قرار بدیم. به خصوص مثلا در زمینه‌های دیگه که حالا پیشنهاد غیر از این پیشنهاد سیاسی ما که مسئله کمیته سیاسی هستش و پیشبرد مسائل سیاسی بین دو سازمان هست، پیشنهادی هم داریم در مورد مسائل تاکتیکی و اینا و اینکه یه ضابطه مشخصی هم بذاریم برای اون سازمان مشخص بکنیم و در اون مورد هم یه همکاری‌هایی داشته باشیم که بتونه حداقل یه چیز از محدودیاتمون رو حل بکنیم و مثلا در مورد مسائل اطلاعاتی و در مورد ضربه‌ها و اینا دیروز این مقدار صحبت کردیم اینه که برای شما اطلاعاتی دارید در اختیار ما قرار بدین، اگه ما تحلیل‌های تاکتیکی رو که داشتیم در اختیار شما قرار بدیم و به هر حال میتونیم مقدار شما حتما میتونید تکمیلش بکنید، چون همونطور که چون تحلیل می‌بینید ما اونجا گفتیم واقعا اطلاعی نداریم، از هیچ اطلاعی رو از هیچ به طور مطلق تقریبا اطلاعی نداریم جز همون مسئله‌ای که خمید نوشته بود در مورد شبکه تلفنی و این میتونه به هر حال با همین زمینه‌ها ما میتونیم همکاری داشته باشیم. حالا پیشنهاد ما در مورد مسائل همکاری‌های تاکتیکی برای رفع این محصولات و غیره و اینا مسئله گسترش همون کمیته هماهنگی بود که در خارج به وجود اومده. من اینجا ضبط یه لحظه خاموشش میکنم تذکری بدم اینجا. ما پیشنهادمون گسترش کمیته هماهنگی تا هر جایی که شما حاضر باشین پیش بیاین و در رابطه با مسائل سیاسی دو سازمان قابل پیشرفت باشه، از جمله حل مسئله مثلا تدارکات یا امکانات نمیدونم چاپ مشترک، کارهای تکنیکی مشترک در اون حدی که به خط ما مربوط میشه
و سایر زمینه‌ها. پیشنهاد ما گسترش کمیته هماهنگی رد و بدل کردن اطلاعات امنیتی، جمع‌بندی مسائل امنیتی و اطلاعاتی یا زمینه‌های دیگه از این قبیل که این هم به شما پیشنهاد میکنیم که اگه الان آمادگی داریم بعضی چیزا رو تعیین بکنیم، اگه آمادگی نداریم روش فکر بکنیم و هر چیز زودتر ما بتونیم این همکاریامون رو توی چارچوب مشخص‌تری سازمان کنیم. شما مگه متقابلا پیشنهادی تو این زمینه دارین؟ یعنی الان مثلا کمیته هماهنگی یه چیز کلیه، اینو که توجه دارید و مطمئن اگه مثلا بخوام کمیته هماهنگی رو گسترش بدیم اون وقت باید یه ارگانی در این زمینه به وجود بیاریم. مثلا هم رفقای رابطی که الان دو سازمان با هم رابطه دارن، اینا وظیفه این چیزا رو به عهده بگیرن. مثلا در حالی که یعنی یه چیز کلی‌تر این که باید اون صحبت کرد، خطوط رو تعیین کرد. مثلا فرض کنیم مثلا دونه سازی الان تو میتونه برای هر دو سازمان ما مفید باشه مثلا و تو این زمینه ما میتونیم یه کار مشترک بکنیم، ولی مثلا در زمینه بلبل سازی مثلا این مترو سازی به اصطلاح ما خب تو خط ما نیست، در این زمینه نمیتونیم کار مشترک بکنیم و در این حال که خب میتونیم تجربیات ما در دست شما قرار بدیم الان. ولی مسئله به هر حال کمیته هماهنگی چیز کلیه. اگه شما پیشنهادات مشخص دارید دارین در این زمینه اون پیشنهادات بحث بکنیم و اگه به طور کلی سر کمیته هماهنگی توافق هست سر چیزای جزئی‌ترش بحث بکنیم. یعنی شما ممکنه الان پیشنهادات جزئی داشته باشین که بتونیم اینو بحث بکنیم، بدونیم که بتونیم راجع به کمیته هماهنگی به طور کلی موضوع بگیریم. متقابلا ممکنه شما الان راجع به کمیته هماهنگی توافق داشته باشیم و بخوایم الان سر چیزای جزئی‌ترش بحث بکنیم. یعنی توی یکی از این دو چارچوب میتونیم ما بحثمون ادامه بدیم. در مورد کمیته هماهنگی که ما این اطلاعاتی که شما الان در اختیار ما رو داشتیم و اولین باری که به این شکل داریم تو جریانش قرار میگیریم این کیفش چجوری هست چجوری نیست، همین صحبتایی که شما کردیم این ایشون آمادگی از قبل نداشتیم در رابطه با این مسئله این چجوریه میگم چیز خاصی نیست. همین مسئله است که توضیح دادم، یه سری چیزایی که در یه رابطه مشخصی این تشکیل شده. حالا ما پیشنهاد گسترش اینو داریم. شما اسمشو ندارید کمیته هماهنگی، هر پیشنهادی که بتونه به طور کلی مسئله رو حل بکنه اسم حالا برای ما مهم نیست. مهم اینه که یعنی اون گسترش همکاری‌های تاکتیکی و تکنیکی و امنیتی و غیره بین دو سازمان. این یه ارگانی برای سازمان دادن همکاری تاکتیکی. طبیعتاً این ارگان تابعی خواهد بود از نقطه نظر سیاسی سازمان، از کمیته سیاسی بین دو سازمان. اگه میخوام مشورت کنیم لازم خاموش کنیم. نه شما صحبت کنید. نه من با صحبتم تموم شد. یعنی آخر توضیح هم اینه که به هر حال این ارگان کمیته هماهنگی تابعی خواهد بود از نقطه نظرهای سیاسی دو سازمان، از بحث‌های جاری بین دو سازمان در زمینه‌های سیاسی استراتژیک و تابعی خواهد بود از کمیته سیاسی که احیانا تشکیل میشه. در مورد کمیته هماهنگی به شکل کلی که مطرح کردیم جنبه تاکتیکی داره در زمینه همکاری، مثلا رد و بدل کردن یک سری موارد، مثلا ما میتونیم جزوات کارگری شما را بگیریم یا بالعکس میتونیم جزوات کارگری اون در اختیار شما بذاریم یا تحلیل‌هایی که ضربات مثلا از کجا خوردیم جلو میتونیم در اختیار شما بذاریم، درش حرفی نیست ما میتونیم هم به چیزی داشته باشیم. رژیمی کلیش قبول داریم، هر جزئیاتش هم که چجوری باشه باز میشه صحبت کرد.
این در مورد همکاری تاکتیکی به نظر ما اینه که در کل چیزی که میتونه به این دو تا سازمان وجود داشته باشه. این درنش حرفی نیست.